سلام سلام، احوال شما خوبین؟ خسته نباشین. با فیزیک در چه حالین؟ ویدیوها رو میبینین؟ خوشتون اومده؟ ایرادا رو بگین، اشکالا رو بگین. لایک و کامنت و سابسکرایب هم یادتون نره. منو حمایت کنین. متشکرم ازتون. مرسی. دوست داشتین منو به دوستاتون معرفی کنین. خوشحالم میکنین. متشکرم. مرسی. بچه‌ها امروز با مبحث فشار در خدمتتون هستم. فشار در جامدات رو قبلا گفتیم، تو ویدیوهای قبلی آموزش دادیم. یه یادآوری میکنم و بعد فشار در مایعات رو میگم و یه مثالم میخوایم ازش حل کنیم. همونطور که یادتون هست فشار در جامدات کلا فشار رو با پی نشون میدادیم، میگفتیم چه نیرویی به چه سطحی وارد میشه. این میشه فرمول فشار در جامدات. نیرو بر حسب نیوتن به واحد سطح بر حسب متر مربع میشد فشار بر حسب پاسکال. مثلا گفتیم وزن بدنمون به کف پاهامون چه نیرویی وارد میکنه. این یه مثال بود. حالا فشار در مایعات تفاوتش اینه که شما این دفعه دیگه با نیرو و سطح کاری ندارین. در واقع از همین فرمول تکراری که کردم به این دلیله که ما از همین فرمول میرسیم به فرمول فشار در مایعات. میشه اثبات کرد که چجوری این فرمول به دست اومده. اما فعلا اینجا و براتون میگم که عین قبل فشار رو با پی نشون میدیم، واحدش پاسکاله. رو بچه‌ها اینجا چگالیه. تو مبحث چگالی راجع به چگالی مفصل حرف زدیم، ویدیوهاشو ببینین اگر ندیدین. واحدش میشه کیلوگرم بر متر مکعب. همه واحدا باید اصلی باشه، با هم بخونه. جی بچه‌ها شتاب جاذبه زمینه که معمولا ما به طور تقریبی 10 میگیریمش، 10 متر بر مجذور ثانیه. و اینجا بچه‌ها H یا H همون ارتفاعه که بر حسب متر میسنجیم. خب اینا یعنی چی؟ من فرمول بهتون گفتم بیا معنا کنم اصلا یعنی چی. ببینید فرض کنید که شما یه ظرفی از یک مایع دارین، یعنی داخل یه ظرفی مایعی به چگالی رو ریختیم. پس داخل ظرف یه مایع از هر چیزی به چگالی چی رو قرار گرفته. شما میایین یه ماده‌ای رو، یه جسمی رو داخل این ظرف قرار میدین. فرض کنین که قوطه‌ور مونده. از سطح آزاد مایع چیزی که مهمه اینه که بچه‌ها عمق یا ارتفاع رو شما نسبت به سطح آزاد مایع باید در نظر بگیرید. پس فاصله سطح آزاد مایع تا جایی که جسم قرار گرفته رو بچه‌ها اسمش رو میذاریم چی؟ ارتفاع. هاش که با همون واحد چی گفتیم میسنجیمش؟ متر. معمولا چگالی مواد رو بهتون گفتم نیازی به حفظ نیست. جدول کمیت ها داریم، تو امتحان بهتون داده میشه. پس چگالی داده میشه. شتاب جاذبه هم که تکلیفش روشنه، یه ارتفاع. اگر بر حسب متر باشه دیگه فقط کافیه که این عددا چون هیچ علامتی بینشون نیست در واقع در هم چی میشن؟ ضرب میشن. چگالی ضرب در شتاب جاذبه زمین ضرب در ارتفاع. حاصل این چی رو به شما میده؟ فشاری که به یک مایع در عمق H داره وارد میشه. شاید براتون پیش اومده باشه بچه‌ها وقتی که استخر میرین در ارتفاعهای بیشتر یا در عمق بیشتر که میرین احساس خستگی بیشتر دارین، فشار بیشتری هم به بدنتون هم به گوشتون وارد میشه. تو فیزیک دهم دقیقاً یه سوالی هست که میپرسه شما بیا بگو به گوش شخص چه فشاری یا چه نیرویی حتی میتونیم محاسبه کنیم داره وارد میشه. ببینید ما هرچی در عمق بیشتر میریم از سطح مایع فاصله بیشتری میگیریم میایم پایینتر، به دلیل اینکه ارتفاع بیشتر میشه پس حتما فشار وارد شده بر اون ماده هم بیشتر میشه. یادتون باشه بچه‌ها فشار رابطه مستقیم داره با ارتفاع. هرچی عمق یا ارتفاع بیشتر میشه فشار هم بیشتر میشه. دیگه به چی بستگی داره فشار؟ به چگالی هم بستگی داره. یعنی هرچی ماده شما چگالتر باشه، فرض کنین جیوه
یه ماده خیلی خیلی چگاله، چگالیش 13600 کیلوگرم بر متر مکعب، یعنی تقریبا 13.5 برابر آب چگالی داره. این ماده که چگالی بیشتری داره حتما فشاری هم که وارد میکنه چیه بچه ها؟ بیشتره. پس فشار 1 به چگالی، 2 به عمق یا ارتفاع وابسته است و همه اینا در هم چی میشه؟ ضرب میشه، فشار به دست میاد. حالا بیاین یه مثال ازش حل کنیم ببینیم من این همه حرف زدم منظورم چی بود، چجوری تو سوالا میتونیم ازش استفاده کنیم. همیشه بچه‌ها سوالو اول خوب بخونین، زیر کلمات کلیدیش خط بکشین، داده‌های مسئله رو بنویسین، تبدیل واحد اگه لازم بود انجام بدید، نوشتن فرمول و جاگذاری مرحله بعد. میگه چه فشاری به بدن ما وقتی در عمق 300 سانتی متری، الان سانتی متر یه چیزیه که باید بهش توجه کنیم، نکته مهم سواله، در عمق 300 سانتی متری استخر قرار داریم وارد میشه. یعنی ما رفتیم توی استخر داریم شنا میکنیم، عمق ما از سطح آزاد آب چقدره بچه ها؟ 300 سانتی متره. پس داده ها رو قرار شد اول بنویسیم. چه فشاری؟ پس فشار میشه مجهول مسئله، من فشار رو ندارم. در عمق 300 سانتی متری یعنی ارتفاع 300 سانتی متر، همینجا برای اینکه یادم نره اینو تبدیلش میکنم به متر. میدونید سانتی متر به متر تقسیم بر 100 میشه چی بچه ها؟ 3 متر وارد خواهد شد. چگالی هم بهتون داده، چگالی آب تو استخر آبه، پس چگالی آبو داده به ما 1000 کیلوگرم بر متر مکعب. حالا من قرار میدم تو همین فرمولی که اینجا براتون نوشتم به این ترتیب میگم فشار رو اگه میخوام محاسبه کنم، چگالی آب ضرب در شتاب جاذبه که تقریبا 10 میگیریم، ارتفاع 300 سانتی متر بود، وقتی به متر تبدیل کردیم شد 3. همه این عدد و وقتی در هم ضرب بشه میشه 30,000 پاسکال. ممکنه بگه اینو ببرش به کیلو پاسکال، چه فشاری بر حسب کیلو پاسکال وارد میشه. اگر بر حسب کیلو پاسکال بخواد یادتون باشه برای تبدیل پاسکال به کیلو پاسکال عددتون رو تقسیم بر 1000 میکنید، میشه 30 کیلو پاسکال. بچه‌ها این فشاری که ما توی این مسئله محاسبه کردیم و توی این ویدیو گفتیم راجع به فشار مایعات فقط فشار ناشی از یک مایع است. ممکنه شما بهتون بگه در این عمق فشار کل رو محاسبه کنید، مثلا سوال اینجوری عوض بشه بگه فشار کل وارد بر بدن شخص رو بیا محاسبه کن. ببینید یه موقعی تو مسئله میگه فشار ناشی از مایع، مثل همین سوال حل میشه که شما فقط پی مساوی روژه هاشو میذارید تو فرمول و مسئله‌تون رو حل میکنید. اما اگر به شما بگه فشار کل، یعنی حالا شما که تو این عمق قرار گرفتی مگه فشار هوا هم به شما اثر نمیکنه؟ بچه‌ها میدونید که هوا هم چون دارای مولکول‌هاش دارای جرم هستن، به این دلیل هوا هم دارای فشاره. اگر من بخوام فشار کل رو پیدا کنم باید فشار هوایی که داره به سطح آزاد مایع وارد میشه رو جمع کنم با فشار ناشی از این مایع، یعنی P0. معمولا فشار هوا رو بچه ما با P0 نمایش میدیم. هر جا دیدید P0 یعنی چی بچه ها؟ فشار هوای محیطی که ما توش قرار داریم آزمایش انجام میدیم یا هر محاسباتی که داریم انجام میدیم مربوط به فشار هواست. حالا فشار کلی که به این بدن این شخصی که حالا تو عمق 300 متری داره شنا میکنه وارد میشه چی بچه ها؟ اگر من بخوام فشار کل رو محاسبه کنم باید هم فشار هوا رو در نظر بگیرم هم فشار ناشی از اون مایعی که حالا جسم ما داخلش قرار گرفته. پس فشار هوا به علاوه روژه هاش میشه فشار چی؟ کل. این فرمول مربوط میشه به فشار کل و در مایعات فشار کل از جمع فشار هوا و فشار ناشی از مایع به دست میاد.
مثلا توی همین سوالی که حل کردیم اگر به شما فشار هوا رو به طور مثال بده 10 به توان 5 پاسکال، شما باید 10 به توان 5 رو با این عدد 30,000 پاسکال جمع کنیم که فشار کل به دست بیاد. یعنی چیکار کنیم؟ اینجا براتون بنویسم. پس سوال میگه فشار کل رو بیا محاسبه کن. فشار کل وارد بر بدن شخص درون استخر وقتی در عمق چی قرار داشت؟ 300 سانتیمتری قرار دارد. همه چی همونه، فقط شما میگین پی مساویه با پی صفر به علاوه روژه هاشه. خب پی صفر رو مسئله معمولا به شما میده 10 به توان 5 یا بچه ها به جای 10 به توان 5 میتونید بگید 100,000. 5 تا صفر جلوی 1 قرار میگیره. روژه هاشو قبلا پیدا کردید، میتونید دوباره هم بنویسیدش 1010 3 متر و اینا رو با هم جمع میکنید. این که شد 30,000 با 100,000 جمعش کنم میشه 130,000 پاسکال. اینم میشه فشار کل وارد بر بدنمون، هم فشار آب و هم فشار هوا میشه فشار کل. امیدوارم از این مسئله و این ویدیو حسابی استفاده کرده باشین، به دردتون بخوره. لایک و کامنت و سابسکرایب یادتون نره. منو حمایت کنین. موفق باشین. خسته نباشین. خدا نگهدار.